یادش بخیر تو انتظار این مسیر این روزهای نزدیک به اربعینه. ما هم از دور نگاه میکنیم به این حرکت و غبطه میخوریم به حال اون کسانی که این توفیق رو پیدا کردن و این حرکت رو انجام دادن. ما هم شماها خیلیاتون که خودتون رفتید، بنده که محروم بودم و مشتاقم بودم، گرچه دوریم به یاد تو سخن میگویم. گرچه دوریم به یاد تو سخن میگویی، بعد منزل نبود در سفر روحانی. گرچه دوریم به یاد تو سخن میگویی. ما با خودمون عهد کرده ایم و عهد میکنیم که یاد حسین، نام حسین، راه حسین را از زندگی خودمون هرگز جدا نکنیم. عهد کرده ایم و عهد